لوله سیاه و سرد مسلسل دقیقاً روی پیشونیش نشونه رفته بود و بخار نفسهاش توی هوای منفی 20 درجه برلین مثل مه غلیظی جلوی صورتش رو گرفته بود. اما اون پلک نمیزد. صدای تق کشیده شدن گلنگدنها سکوت مرگبار خیابونی رو شکست که تا چند لحظه پیش فقط صدای زوزه باد توش شنیده میشد و حالا بوی مرگ میداد. یه افسر SS با اون یونیفرم سیاه و جمجمه نقره‌ای روی کلاهش که نماد مطلق وحشت بود فقط 2 متر باهاش فاصله داشت و انگشتش روی ماشه میلرزید چون چیزی که میدید رو مغزش نمیتونست پردازش کنه. اونجا میدون جنگ استالینگراد نبود. اونجا ساحل نورماندی نبود. اونجا قلب پایتخت رایش 3 بود و کسی که جلوی مسلسل ایستاده بود یه سرباز دشمن با نارنجک نبود. یه زن بود. یه زن معمولی با پالتوی کهنه و یه شال پشمی دور سرش که داشت مستقیم توی چشمهای قاتل ترین نیروی نظامی تاریخ نگاه میکرد و تکون نمیخورد. این لحظه‌ایه که تاریخ نفسش رو حبس کرد. لحظه‌ای که زور و اسلحه و دیکتاتوری در برابر یه نیروی نامرئی و عجیب که هیچ فرمول ریاضی براش وجود نداشت زانو زد. سلام بچه‌ها، خوش اومدید به یه قسمت دیگه. میدونم دلای هممون بعد از کشتار و جنایتی که جمهوری اسلامی انجام داد به شدت خونه. برای همین امروز با یه داستان که با شرایط فعلی ما هم خونی داره همراهتون هستم. جایی که قرار پرده از یکی از عجیب ترین و نفسگیرترین اتفاقات جنگ جهانی دوم برداریم. داستانی که شاید باورتون نشه واقعیه، اما تک تک ثانیه هاش توی اسناد تاریخی ثبت شده. امروز میخوایم بریم به سال 1943 به خیابونی که اسمش خیابون گلهای سرخ بود، اما اون روزها بوی خون و خاکستر میداد. میخوایم ببینیم چطور یه گروه از زنها که هیچ سلاحی جز عشق نداشتن تونستن کاری کنن که حتی ژنرال‌های متفقین با تانک‌هاشون نتونسته بودن بکنن، یعنی شکستن اراده آدولف هیتلر، اونم توی خونه خودش. پس کمربندهاتون رو ببندید و چای یا قهوه‌تون رو آماده کنید، چون قراره بریم وسط یه طوفان. سال 1943 بود و آلمان نازی دیگه اون غول شکست ناپذیر اول جنگ نبود. توی جبهه شرق، یعنی توی روسیه، ارتش آلمان توی جهنم یخزده استالینگراد گیر افتاده بود و هزاران سرباز آلمانی داشتن مثل برگ خزون میریختن. جو برلین سنگین بود. مردم میترسیدن. جوزف گبلز وزیر تبلیغات نازی ها میخواست به دنیا نشون بده که آلمان هنوز متحد و یک پارچه است و هیچ کس جرأت مخالفت با پیشوا رو نداره. گشتاپو یا همون پلیس مخفی آلمان تصمیم گرفت که دیگه وقتشه کار رو تموم کنه. تا اون لحظه نازی ها تقریباً تمام یهودیای آلمان رو فرستاده بودن با اردوگاه‌های مرگ. اما یک گروه کوچیک باقی مونده بود. حدود 1800 تا 2000 مرد یهودی که همسران آلمانی و مسیحی داشتن. نازی ها تا اون موقع جرأت نکرده بودن به این خانواده ها دست بزنن، چون میترسیدن صدای مردم در بیاد. چون این زنها از نژاد خالص آریایی بودن و خویشاوندانی توی ارتش داشتن. اما توی فوریه 1943 گشتاپو گفت به درک و دستور عملیات نهایی رو صادر کرد. صبح روز 27 فوریه کامیون‌های نظامی با اون چادرهای برزنتی ترسناک توی خیابون‌های برلین راه افتادن. سربازها میریختن توی کارخونه‌ها و خونه‌ها و مردها رو میکشیدن بیرون. تصور کنید صحنه رو. مردی که داره صبحونه‌ش رو میخوره یا داره دستگاه تراش کارخونه رو روشن میکنه، یهو با قنداق تفنگ روبرو میشه. زنها توی خونه منتظر بودن که شوهرشون شب برگرده، اما شب شد و خبری نشد. تلفن‌ها زنگ میخورد اما کسی جواب نمیداد. کم کم خبر پیچید. همه رو بردن به یه ساختمون قدیمی توی مرکز شهر. ساختمون شماره 2 تا 4 توی خیابون گلهای سرخ. این ساختمونی مرکز رفاهی بود که حالا تبدیل شده بود به یه زندان موقت. طبق منطق اون روزگار و طبق محاسبات دقیق ماشین سرکوب نازی‌ها، این زنها باید چی کار میکردن؟
باید میشستن توی خونه، پرده ها رو میکشیدن و گریه میکردن. باید از ترس جون خودشون و بچه هاشون سکوت میکردن. چون توی آلمان نازی اعتراض یعنی مرگ، اعتراض یعنی خیانت. اما اون روز یه اتفاقی افتاد که توی هیچ کتاب آموزشی نظامی نوشته نشده بود. صبح روز بعد یعنی 28 فوریه هوا به شدت سرد بود. سوز سرمای برلین استخون رو میترکوند. اولش فقط چند تا زن اومدن جلوی ساختمون با ترس و لرز. شالهاشون رو کشیده بودن جلو که صورتشون معلوم نشه. فقط میخواستن بدونن شوهرشون اونجاست یا نه. اما کم کم تعدادشون زیاد شد. 10 نفر شدن 50 نفر. 50 نفر شدن 100 نفر. خبر دهن به دهن چرخید. زنهایی که شوهرشون رو دزدیده بودن همدیگر رو پیدا کردن. یه حس مشترک، یه درد مشترک اونا رو مثل آهنربا کشید سمت خیابون گلهای سرخ. سربازهای گارد که جلوی در بودن اولش مسخرشون کردن. گفتن برید خونه هاتون وگرنه همتون رو میندازیم پشت کامیون. اما زنها نرفتن. کم کم زمزمه ها تبدیل شد به صدا. یکی داد زد شوهر من کجاست؟ اون یکی فریاد زد ما میخوایم مردمون رو ببینیم. تا ظهر جمعیت به چند صد نفر رسید. فرمانده گشتاپو که از پنجره طبقه بالا داشت نگاه میکرد باورش نمیشد. سریع دستور داد نیروهای کمکی بیان. کامیونهای پر از سربازهای مسلح به مسلسلهای سنگین رسیدن. اونا دور تا دور ساختمون سنگر گرفتن. لوله های تفنگ رو کاشتن روی سنگ فرش خیابون و نشونه رفتن سمت زنها. فرمانده داد زد متفرق شید، این آخرین هشداره. توی هر جای دیگه دنیا و توی هر زمان دیگه جمعیت باید فرار میکرد. صدای کشیده شدن گلنگدانها کافیه تا یه لشکر رو بترسونه. اما اینجا اون اتفاق عجیب افتاد. اون جادوی سیاه ترس باطل شد. زنها به جای فرار کردن به هم نزدیک تر شدن. بازوهای همدیگر رو گرفتن. یه دیوار انسانی درست کردن. و بعد یک صدا فریاد زدن شوهرای ما رو پس بدید. این جمله مثل یه موج انفجار خورد توی صورت سربازها. شوهرای ما رو پس بدید. شوهرای ما رو پس بدید. صدا میپیچید لای ساختمون‌های خاکستری برلین و میرفت بالا. سربازها گیج شده بودن. دستورالعمل نظامی میگفت اگر دشمن مقاومت کرد شلیک کنید. ولی این دشمن نبود. اینا مادر بودن. اینا همسر بودن. اینا همون زنهایی بودن که ادولف هیتلر توی سخنرانی‌هاش ازشون به عنوان مادران مقدس آلمان یاد میکرد. چطور میتونستن بهشون شلیک کنن؟ سیستم هنگ کرده بود. دیکتاتوری ها مثل ربات عمل میکنن. وقتی با یه چیزی روبرو میشن که براش برنامه ریزی نشدن، ارور میدن. شب شد. دما رسید به -10 درجه. زنها نرفتن. آتیش روشن نکردن. چون ممکن بود بمب افکن‌های دشمن ببینن. فقط همدیگر رو بغل کردن تا گرم بشن. مردهای زندانی از شکاف‌های باریک پنجره‌های طبقه بالا سایه همسراشون رو می‌دیدن که توی سرما ایستادن. یکی از بازمانده‌ها بعدها گفت اون لحظه که صدای زنم رو شنیدم که داشت اسمم رو فریاد می‌زد، فهمیدم که دیگه نمی‌ترسم. حتی اگه بمیرم میدونم که تنها نیستم. روز دوم و سوم و چهارم گذشت. جمعیت حالا رسیده بود به چند هزار نفر. مردم عادی که رد می شدن وای می سادن و نگاه می کردن. این بزرگترین کابوس جوزف گبلز بود. اینکه مردم بفهمن میشه اعتراض کرد و زنده موند. گبلز توی دفتر خاطراتش نوشت این لکه ننگی برای برلینه. اون میدونست که اگر دستور کشتار بده کل شهر به هم میریزه. خبر داشت به گوش خبرنگارهای خارجی میرسید. لندن و واشنگتن منتظر یه بهونه بودن تا بگن مردم آلمان علیه هیتلر شورش کردن. روز پنجم وضعیت بحرانی شد. نیروهای امنیتی تصمیم گرفتن خشونت رو ببرن بالا. کامیون‌ها با سرعت گاز میدادن سمت جمعیت تا زنها رو زیر بگیرن. ولی زنها فقط جا خالی میدادن و دوباره برمیگشتن سر جاشون. فرمانده اومد بیرون و کلتش رو کشید و گفت تا 3 میشمرم. اگه نرید دستور آتش میدم.
1 2 تمام خیابون ساکت شد. فقط صدای نفس ها می اومد. زنها توی چشمای فرمانده نگاه کردن. هیچ کس حتی یه قدم عقب نرفت. اونا مرگ رو پذیرفته بودن، ولی حاضر نبودن بدون عشقشون برگردن خونه. فرمانده دستش رو آورد پایین. نتونست دستور تیر بده. این همون لحظه پیروزی بود. لحظه‌ای که زور تسلیم اراده شد. روز 6 درهای ساختمون گلهای سرخ باز شد. اولش همه فکر کردن میخوان اونا رو ببرن ایستگاه قطار، اما نه. اسامی رو خوندن یکی یکی. مردها با سر و وضع آشفته ولی زنده اومدن بیرون. زنها پریدن بغل مرداشون. گریه ها و فریادهای شادی با هم قاطی شده بود. باورتون میشه وسط هولوکاست، وسط جنگ جهانی، وسط حکومت نازی ها، این زنها تونستن 1800 نفر رو از دهن شیر بکشن بیرون. تمام اون مردها آزاد شدن. دستور مستقیم از بالا اومده بود که برای جلوگیری از رسوایی و شورش آزادشون کنن. آدولف هیتلر عقب نشینی کرد. این تنها تظاهرات علنی در تاریخ رایش سوم بود که با موفقیت کامل تموم شد. این داستان یه پیام بزرگ داره. اینکه قدرت دیکتاتورها هر چقدر هم که ترسناک و آهنین به نظر بیاد، وقتی با همبستگی واقعی و نترسیدن مردم روبرو میشه، مثل شیشه میشکنه. اون زنها قهرمان جنگی نبودن. اونا فقط عاشق بودن و تصمیم گرفتن که دیگه نترسن. و وقتی ترس از بین میره، آزادی شروع میشه. امیدوارم این داستان همونقدر که منو تحت تاثیر قرار داد، روی شما هم اثر گذاشته باشه. یادمون نره که تاریخ همیشه تکرار میشه و درسهاش همیشه زنده است. اگه از این سبک داستانها خوشتون میاد، حتما دکمه لایک رو بزنید و کانال رو سابسکرایب کنید. نظرتون رو برام بنویسید. مطمئنم اون زنهایی که اون روز مقابل سپاه تا دندون مسلح با دست خالی وایسادن، الان دارن شهامت بچه‌های ایران رو تحسین میکنن و سر تعظیم براشون فرود آوردن.